بابا یه عمر نبودی و ندیدی چجوری جون کندم تا بزرگ شدم. حالا یه بار داری برای من پدری میکنی، اونم واسه خاطر آبروی خودته. دیگه اینقدر کلوفار کردن نداره که. آره طلبکارم چون موقعی که باید میبودی نبودی. اصلا یه بار با خودت گفتی بچه من اون سر دنیا داره چیکار میکنه؟ کل زندگی شده بود سیمین. یه بار با خودت گفتی بچه من تو خونه اون شوهر ننه پوفیوزش چه بلایی داره سرش میاد؟ تو که واسه من پدری نکردی، تو فقط واسه بچهای مردم پدری کردی. صدا تا بیار پایین. صدامو نمیارم پایین. تو تمام اون شبایی که 100 بار مردم و زنده شدم تو نبودی بابا. هی به خودم گفتم بابا امروز دیگه میاد، من از اینجا میبره، از این جهنم منو میاد میبره. نیومدی. آخه من به کی بگم و حروم زاده با من چیکار کرده؟ میخوای ببینی؟ بیا